من رفتم براش خوندم 28 سفر خوندم. اومدم دم در بیام بیرون، مجلس خصوصی آقا اومدم بیرون، یه پاکت به من دادم. برگشتم تو پیش خدا حضرت آقا داخل مجلس رو صندلی که نشسته بود. من زانوشو بوسیدم، گفتم آقا این پاکت رو من نمیخوام، اینام نمیذارن من برم، میگن باید بگیری بری. گفتش که برکت داشته باش، ما پاکت که نمیدیم، ما یه چیزی برکت جیب شما. گفتم باش. گفت ولی اگر میخوای پس بدی برو به آقای رسولی محلاتی پس. صندوق دار. من اومدم دم در، اومدم پیش آقای رسولی، گفتم آقا من پاکت آقا رو قبول، ولی اینو پس بگیر. ببین پاکت دستم بود، همینجوری آقای رسولی دستش گذاشت، گفتش که بذار چی یه خنده ای کرد. گفتم چرا میخندی؟ گفت چرا نمیگیری؟ گفتم این دوروریایی که هستن یه مشتشون 100 تا حرف میزنن پشت سر من، میخوام این حرفه نباشه. این پاکت رو دستش رو چیز کرد، این پاکت رو چسبون به سینه من. گفت قرض کرد از من، گذاشت تو پاکت براتون. رسولی محلاتی سید اولاد پیغمبر گفت آقا اینو چقدر بود؟ 20,000 تومان. شخص اول مملکت 20,000 تومان خرج کرده و دوست تو پاکت. اونایی که حرف زدن برن ببینم چیکار بکنم. یالا بری جواب بدین، جواب سیدو بدین. این که خودم میدونم دیگه، این که دیگه کسی برام نقل نکرده، خودم